من یک پرستارم. وظیفه‌ام مراقبت از توست. فرقی نمی کند که نوزادی 1 روزه باشی یا پیری سال خورده. وظیفه دارم هر روز و هر لحظه از تو مراقبت کنم و شبها را بر بالینت بیدار بمانم، حتی اگر چند روز باشد که چشم بر هم نگذاشته باشم. وظیفه دارم با صبوری و مهربانی پاسخ دردها و ناله هایت را بدهم، چرا که می‌دانم پرستار یعنی صبوری. وظیفه دارم گوش جان بسپارم به درد و دل و غمهایت، مرهمی شوم بر ناراحتی هایت، حتی اگر غمی به سنگینی کوه و به وسعت دریا بر شانه هایم سنگینی کند. وظیفه دارم در هر شرایطی لبخند را برایت به ارمغان بیاورم. پرستاری هنر نقاشی لبخند بر بوم درد هاست. من آرامشم بر طوفان دردهای روحت، مرهمم بر زخمهای جسمت و لبخندم بر تن خسته و رنجورت. با همه بیمهری ها من بارش مهر و مهربانیم بر آلامت. همه میگویند شغلت شریف است. بدون تردید شریف هم هست. همین که پس از روزها رنج بیماری را به جان خریدن با پای خودت با لبخند از بیمارستان میروی و من پرستار نظاره‌گر لبخندت هستم، برای من به اندازه کل دنیا میارزد. من پرستارم، پرستاری که درد را، رنج را میفهمد، اضطراب را، نگرانی را میفهمد، کمبودها را میداند و میداند که باید ساخت. اما باور کن من هم یک انسانم. حتی قبل از اینکه پرستار باشم یک انسان بودم. گاهی خسته میشوم، گاهی عصبی، گاهی درد دارم، گاهی هم میبرم از همه چیز. من انسانم. گاهی از شیفت‌ها، اضافه کاری‌های اجباری به تنگ میآیم. گاهی خودم بیمارم، ولی کسی نیست که پرستاریم کند. و جالب اینجاست که با همین بیماری باید بر بالینت حاضر شوم. با همه این وجود من عاشق پرستاریم. باور دارم به انتخاب مسیری که از سالها قبل تعیین کردم. اما تو که میشنوی بدان سخت است اینکه فرزندم آرزو به دل مانده باشد که هر روز مادرش را سرحال ببیند، اینکه تا اراده کرد مادرش مقابل چشمانش باشد، اینکه اگر نیمه شب کابوسی سراغش آمد بداند کسی هست که به او پناه ببرد و او را در آغوش گرمش بفشارد، به او دلگرمی و اطمینان بدهد که من اینجا هستم. بدان سخت است این که همیشه همه فامیل از تو گله مندند، این که شبها تا صبح تن رنجورت را از یک اتاق به اتاق دیگر بکشانی تا مبادا کسی از بیمارانت رنجی بکشد و تو بی خبر بمانی، و این که آرزویت تنها چند دقیقه‌ای خواب راحت باشد. آری، من یک پرستارم.
اشکایی که پشت در اتاق احیا در دلم ریختم را کسی ندیده، چون وظیفه ام بود خانواده‌ات را به آرامش دعوت کنم. دریغ از این که درون خودم آشوبی است که تنها خودم و خدای خودم از آن خبر دارد. من یک پرستارم. چه غمها که پشت پرده لبخند پنهانش نکردم تا تو لحظه ای، فقط لحظه ای ناامید نشوی. چه روزها که به خاطر تو، خاطر آسایشت و به خاطر لبخندت از همه کس و همه چیزم روی بر نگرداندم. میگویند پرستار فرشته است. آری، من یک فرشته‌ام، فرشته‌ای که عاشق است، عاشق این که تو به او به چشم دخترت، خواهرت یا مادرت بنگری، به چشم برادرت، به چشم پسرت، به چشم پدرت بنگری. نه غریبه‌ای که فقط مسئول مراقبت از توست، عاشق این که برایش درد دل کنی و محرم رازهایت باشد، عاشق این که بتواند با مهرش، با دانشش از دردها و غمهایت بکاهد. نمیدانی این فرشته لبخند رضایتی که از روی سلامتی بر لبانت می‌بیند تا چه اندازه شاکر خدای مهربانش می‌شود. اما این فرشته تو گاهی، فقط گاهی، نیاز به مهربانی تو دارد، نیاز به توجه دارد، نیاز دارد بداند و ببیند که او هم حقی دارد و در آخر خوب است بدانی فرشته ها هم گاهی خسته میشن.